شهردار دوشنبه خبر داد که با مقصد به طلب معماری و شهرسازی معاصر موافق نمودن کوچه‌های نعمت قره‌بایف، نویه فردوسی و جامع نویه سینای شهر دوشنبه تامین حرکت به ممنوعیت واسطه‌های نقلیات در این راه‌ها و تنظیم دولتی سودا بر اساس قرار شهرداری از 24 نوامبر سال 2021 فعالیت بازار، نقطه‌های فروش و خدمت رسانی جمعیت دارای مسئولیت محدود سلطان کبیر، جمعیت دارای مسئولیت محدود فیض سعید آسیا و گرد و اطراف آن در نویه فردوسی همچون مرکز سودای مدد واقع در کوچه جامع نویه سینا از 1 مارس سال 2022 باز داشته شده. من بعد با ترتیب مقرر گردیده فعالیت صاحبکاران در دیگر محل جایگیر کرده می شود. درباره به کجا کوچاندن سوداگران این بازار در شهرداری هنوز اطلاع ندادند، ولی در اطلاعیه گفته می شود که در جای این سه بازار بنیاد شهرک طبی، مرکزهای سالمگردانی با منطقه سبززارکنی استفاده عمومی پیش بینی شده است. شهرداری گفت ساختمان این مؤسسه های طبی هنوز در نقشه گنرالی شهر دوشنبه در سال 1983 تهیه و تصدیق شده بود. اقدام مذکور با مقصد تطبیق با مرام نقشه گنرالی و عملی نمودن هدفهای اجتماعی جهت تامین شرایط مساعد به ساکنان پایتخت و بنیاد انشاءات تندرستی و سالمگردانی راه اندازی می‌گردد. تاکید شده است در اطلاعیه شهرداری در اول سال 2020 در دوشنبه بازار جلجم نیز به دلیل موافق نبودنش به نقشه گیم پلان تخریب کرده شد. سوداگران آن بازار را به بازار نوبنیاد کوشانیان که در خیابان حافظ شیروزی در نزدیکی مرکز دوم گرمدهی دوشنبه ساخته شده است کوچانده بودند. بازار سلطان کبیر همراه با بازار آسیا بزرگترین بازار فروش محصولات غیر لباسه در پایتخت تاجیکستان به شمار می رفت. مردم اشیای روزگار از قالین و پلاس تا یخدان و تلویزور، از بیل و کلم تا قسمای احتیاطی ماشین را از همین جا می خریدند. مالک بازار سلطان کبیر عوض کبیروف یک صاحبکار پرنفوذ زاده نویه واسع است.